سلام فکس لژندیا، خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم که چجوری نرم افزار توب بادی رو روی گوشیتون نصب کنید. اگه نمیدونید توب بادی چیه، توب بادی یه دونه نرم افزار برای تگ زدن و دیدن آمار کانال. پس سریع بریم سراغ ادامه ویدیو. سلام فکس لژندیا، اولی مقدمه درباره خودم بگم. من توی کانالم کلی محتوای آموزشی درباره گوشی و آموزش یوتیوب میذارم که میتونید برید تماشا کنید و حتما کانال من رو سابسکرایب کنید. اگه دوست داشتین میتونید این ویدیو رو لایک کنید. اگه مشکلی با این ویدیو داشتید تو کامنت بنویسید تا سریع بهتون جواب بدم. خب بریم سراغ ادامه ویدیومون. اولین کاری که باید بکنیم از دو روش میتونیم بریم تو فروشگاه پلی و برنامه توب بادی رو سرچ کنیم و این برنامه رو میاره که شما میتونید نصب کنید. حالا من نصبم کردم و اینجوری میتونید برید و لاگین کنید. خب این روش یه دونه خوبیایی داره، یه دونه بدی. خوبیش اینه که دسترسیش خیلی بالاست، یعنی نیازی شما تو فیلترشکن هم روشن بکنید. اما بدیش اینه که آمار کانالتون رو بهتون دقیق نشون نمیده اونجوری که توی سایتش نشون میده، و اینکه بهتون نشون نمیده تگ های ویدیوهایی که بقیه میزنن. مثلا توی توب بادی توی سایت وقتی شما میرید تگ هایی که بقیه میزنن شما میتونید بگیرید و کپی کنید و بیارید توی ویدیوتون، ولی در اینجا این امکان رو نداره. حالا من این برنامه رو دارم، مثلا باز شود و میزنم و میرم توی برنامه، میدونید بدون فیلترشکن واسه من داره میاره. خب من خارج میشم. روش دوم اینه که بریم توی دوباره فروشگاه پلی خودمون و اپ کیوی براوزر رو سرچ کنیم. کیوی براوزر فکر کنم آره اینه. حالا اینو ما بازش میکنیم. اینو باید شما نصب کنید. این یه دونه مثل گوگل کرومه، ولی با این تفاوت که روی گوگل کروم شما نمیتونید یعنی اکستنشنی نصب کنید، ولی روی این میتونید نصب کنید. حالا باز شود رو میزنم و اینجا سایت مخصوص رایانه است و اینجا شما میاید این گزینه سه تا گزینه بالا رو انتخاب میکنید و میاید پایینتر رو اینجا اکستنشن رو انتخاب میکنید و اینجا میتونید مثلا سرچ کنید هر برنامه‌ای که میخواید. مثلا من حتی وی پی ان هم بخوام اینجا سرچ میکنم. البته این برای خود منه و من حالا توب بادی رو مثلا اینجا فرام استور اینجا بزنم، میتونم که برم انتخاب بکنم. من میگم حالا توب بادی رو اضافه کردم، کلی هم برنامه داره میتونید استفاده بکنید و اونجا توب بادی رو سرچ میکنید و به راحتی نصبش میکنید. حالا من وارد این برنامه که شدم، وارد سایت یوتیوب که میشم، الان من میرم فیلترشکن روشن میکنم، برمیگردم تا شما آمار رو ببینید. حالا میبینید که من این کار رو انجام دادم و فیلترشکن روشن کردم و این بالا علامت توب بادی واسه من اومده، یعنی که توب بادی فعاله و اینجا هم میتونید تنظیماتش رو درست کنید. و اگه بخواید برید آمار رو نگاه کنید، اینجا یوتیوب استودیو رو سرچ میکنید و یوتیوب استودیو خودتون رو میاره و حالا میخواید تگ بزنید، میخواید هر کاری بکنید و حتی آمار کانالتون هم بهتون نشون میده. مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. اگه از این ویدیو خوشتون میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و اگه مشکلی داشتید و واسهتون جواب نمیداد توی کامنت ها بنویسید تا سریع بهتون جواب بدم. تا یه ویدیو دیگه، چاو.